اینجا روستای منه بونگری، زادگاه مادرم، من و دخترم. وقتی بچه بودم رفتم روستای پدریم. حالا چند سالی هست به بونگرو برگشتم. ما بلوچیمو که فر میشیم، فاصلمون تا شهر خیلی زیاده. این زهراست، دو تا پسر داره. چند سال پیش عقرب یکی از بچه هاشونو گزید. اینم زینبه، خدا بیامرزه مادرش محسومه رو. موقع زایمان زینب از دنیا رفت. کسی نبود بتونه کمکش کنه. آخه اینجا هیچ درمانگاهی نیست، فقط ماماهای محلی هستن. برای همین بعضی از بچه ها بی مادر بزرگ میشن. برو بگم اولین بار که تو سرشماری کشوری قرار گرفتیم گفتن به چه امیدی اینجا موندید؟ برای رسیدن به رودخونه باید کلی راه برید. خواستن که جامون عوض کنیم و همه روستاهای فراکنده رو یه جا جمع کنن، اما به قول مادرم ما نمیتونیم از خاکمون دور بشیم. آخه اینجا مرده هامون دفنه. علی از غر ای چی وزی؟ یا بات خورده؟ نشکندی؟ یواش برو. مدتی قبل عده‌ای با ماشین‌هایشون پر از وسایل اومدن اینجا. برامون وسیله های زیادی قبل بهتر شده، اما باز هم مشکلات هست. مردمون بیشتر سال میرن چوپونی گوسفندای دیگران و ما همیشه منتظریم و ازشون بیخبر. بیشتر وقتا هیچ مردی تو روستا نیست، فقط ما ایم و بچه های کوچیک و پیر زن ها. فرزند پاک مرتضا در سمت اولاد زنا، رو داد به سوی خیمه. امسال بعد از محرم با ماشیناشون دوباره اومدن اینجا. گفتن میخوان برای زنای روستا کاری انجام بدن. بعد برای هر خانواده یه مرغداری درست کرد و به هر کدوم 60 مرغ داد.
سر کرده. هم مراقب مرغای خودم هستم، هم مرغای مادرم رسیدگی میکنم. هر روز خونه مرغا رو تمیز میکنم و به مرغاها آب و دون میدم. و چون چند کلاس سواد داشتم، کمیته امداد برام یه تلفن خریده که رابطی باشم بین مردم ده. هرچند اینجا تلفن آنتن نمیده. برای تماس باید برم بالای کوه که شاید بتونم صحبت کنم. زنای روستا راضی هن. سرشون به کار گرمه. حالا تو جمعشون در مورد حرفای راهبر صحبت میکنن. با خانم به فکر ببینه این مرغاش آورده به چه دلیل به نظرت آوردنش آوردنش کنش مثلا برای شوهرون خانم یه از شغلیه بگوه با یک کاری بکنی تیتمیس میکنی چشو کنی تا تخم بکنه تخمشون دیگه خراب نکنی فوق مثلا 10 تا 5 تا شوهر بچه همون بقیه شهری برای جوجه همکاری بکنه خوره هم دیگه دوستی تای همین مردین همو درخواست بدهن جوجه زنی بیاره. جوجه زنی یه رو خواهم بود بهتری تا مثلا تخمرگ به رستی شهر سختی رستاره شو. همین مرغا الان گرونه تخمرگ گرونه با کروک شو بکنی جوجه بهرم بعد دیگه ساعت تا دیوه ستا ببین یا شغلیه بود و همون دیگه مجبور نبین برن دور اما هم رو دیم سر دام و هم نادونیم که کار بکنیم بچه هم هم حال ما نادون ما هم دل ترم و ناراحت که کار بکنیم خدا. سلام مهم سلامتی شونی سلامتی شون با خبر نه ایرا جای آنتینی زنگ بزنه بودنی کجا هی؟ نه نه جای آنتینی نه هی نه آورا آنتین هسته نه هی این که باید مرغاری ها رو بزرگتر کنیم و از مرغا جوجه بگیریم که شوهرامون دیگه نرن چوکونی ما تمام فکر کن تا یه لاشی کردن تمام بود تا چینگ شونه بود باته تخمرگون شد دیگه هم کم ها به تخمرگ نا هم بچه هم بلکه جون بدانی بابا تا بابا بیا الله خدا کنه تا سبای تو بیا اونا یه راهبر شغلی اگر نیاتی خواه مرگون خواهم کل هم تلف ها بدی اگر خواهم یه مرگون کنیتی مثل یک هیچ دیگه همه قدیم همه بدبختی قدیمی رو دست بود. حالا بقیه از من انتظار دارن که بتونم خبری از راهبر بگیرم. دلم شور میزند. انگار همه نگران بودن. مامان حواس باشه تبو مرون تو کوی زنگ زنم آقای راهبر غذا نوم بیاره خوبه؟ باشه برو یا نظر دیر بیزی دای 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 دوستو بدو بیاهی او کلی آلگول که سار داری ننه دوست شاو که تیگو حالی
لاه لاه ننا لاه لاه مسار ما دوتا کم نادر بالا بگویل ناز گلوم ننا بابو تهیار دی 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 ننا بیدو بیوخی ننا درازه رو از که گرمو